جان کالوین مکسوئل، نویسنده، سخنران و کشیش آمریکایی است که کتاب‌های بسیاری در زمینه رهبری نوشته است و در سال 1947 به دنیا آمد. از کتاب‌های مشهور او می‌توان به کتاب 21 قانون انکار نشدنی رهبری و 21 ویژگی ضروری یک رهبر اشاره کرد. کتاب‌های او به تعداد میلیون‌ها نسخه فروخته شدند که برخی از آنها در فهرست کتاب‌های پرفروش نیویورک تایمز جای دارند. او توانست تا پایان سال 2012 تعداد 20 میلیون نسخه کتاب بفروشد که موفقیت بزرگی محسوب می‌شود. ارزش خالص دارایی‌های او بیش از 10 میلیون دلار آمریکاست. همچنین برخی از کتاب‌های او به 50 زبان ترجمه شدند. یاد بگیرید به چیزهای خوب، نه بگویید تا بتوانید به بهترین ها بله بگویید. موفقیت به دلیل انعطاف پذیری ما نسبت به چالش های زندگی است. شکست زمانی اتفاق می افتد که نسبت به چالش ها انعطافی نداشته باشیم. زندگی می تواند کسل کننده باشد مگر اینکه برای آن تلاش کنید. برای افزودن ارزش به دیگران، ابتدا باید برای دیگران ارزش قائل شد. در نهایت، مردم نه با آنچه ما میگوییم، بلکه با آنچه خودشان برداشت میکنند، متقاعد میشوند. مردم ممکن است حرفهای شما را بشنوند، اما رفتار شما را احساس میکنند. تفاوت بین افراد متوسط و افراد موفق در درک و پاسخ آنها به شکست است. افرادی که از زمان عاقلانه استفاده می کنند، زمان را صرف فعالیت‌هایی می کنند که هدف کلی آنها در زندگی را پیش می برد. اولین بار که چیزی می گویید، شنیده می شود. بار دوم تصدیق می شود و بار سوم آموخته می شود. زمان ارزشمندتر از پول است، زیرا زمان غیر قابل جایگزین است. راز موفقیت شما را برنامه روزانه شما تعیین می کند. به عنوان یک رهبر، اولین کسی که باید رهبری کنم خودم هستم. اولین کسی که باید برای تغییرش تلاش کنم خود من هستم. اکثر مردم می‌خواهند از درد دوری کنند و نظم و انضباط معمولاً دردناک است. غرور ما را نسبت به توصیه‌ها یا هشدارهای اطرافیان کر می‌کند. بزرگترین اشتباهی که مرتکب می‌شویم این است که دائما از اینکه در زندگی اشتباهی مرتکب شویم می‌ترسیم. با پیرتر شدن، زمان تندتر می‌شود، اما زندگی کندتر می‌شود. شما هرگز با انجام کارهایی که از آن نفرت دارید، سرنوشت خود را برآورده نخواهید کرد. بدون شکست هیچ دستاوردی وجود ندارد. نگرش شما نسبت به شکست، ارتفاع شما را پس از شکست تعیین می کند. ایده ها ماندگاری کوتاهی دارند. شما باید قبل از تاریخ انقضا به آنها عمل کنید. وقتی رؤیای شما بزرگتر از چیزی است که هستید، تنها دو انتخاب دارید: تسلیم شوید یا کمک بگیرید. بهترین روز زندگی من و شما زمانی است که مسئولیت نگرش‌های خود را به طور کامل به عهده می‌گیریم. اون روز، روزی است که ما واقعاً بزرگ شده ایم. موفقیت نصیب کسانی می شود که یک کوه کامل از طلا دارند که مدام از آن استخراج می کنند، نه کسانی که یک تکه طلا پیدا می کنند
و سعی می‌کنند 50 سال با اون زندگی کنند. فرد ناموفق از یادگیری بیزار است و ترجیح می‌دهد مسیرهای آشنا را طی کند. بیزاری آنها از یادگیری مانع رشد آنها می‌شود و توانایی آنها را محدود می‌کند. غرور دو نوع است، خوب و بد. غرور خوب نشان دهنده حیثیت و عزت نفس ماست. غرور بد گناه مهلکی است که بوی خودبینی و تکبر می‌دهد. به جامعه ما نگاه کن. همه می‌خواهند لاغر باشند، اما هیچ کس نمی‌خواهد رژیم بگیرد. همه می‌خواهند طولانی زندگی کنند، اما تعداد کمی از آنها ورزش می‌کنند. همه خواهان پول هستند. با این حال به ندرت کسی مخارج خود را کنترل می‌کند. یک کلمه تشویقی از سوی معلم به کودک می‌تواند زندگی او را تغییر دهد. یک کلمه تشویقی از طرف همسر می‌تواند یک ازدواج را نجات دهد. یک کلمه تشویقی از یک رهبر می‌تواند الهام بخش یک فرد برای رسیدن به پتانسیل خود باشد. خانواده و دوستی‌ها دو تا از بزرگترین کمک‌ها برای رسیدن به خوشبختی هستند. 1 دقیقه فکر کردن از 1 ساعت صحبت با ارزش‌تر است. فقدان واقع گرایی در شرایط امروز به قیمت اعتبار فرداست. یک انسان باید آنقدر بزرگ باشد که اشتباهاتش را بپذیرد، آنقدر باهوش باشد که از آنها سود ببرد و آنقدر قوی باشد که بتواند اشتباهاتش را اصلاح کند. کدام نقل قول را بیشتر دوست داشتید؟ لطفاً نظر خود را در نظرات به اشتراک بگذارید. سابسکرایب کنید و فرصت کسب دانش بیشتر را از دست ندهید.